اینا رو همه رو خودم کاشتم. چند سال پیش؟ 41 سال پیش. من فاطمه امدادیان هستم. متولد 1334 در تبریز به دنیا اومدم. ما 12 خواهر برادر بودیم. پدرم کارمند راهن بود، مادرم هم خانه‌دار بود. من بچه دهم. پدری بود که همیشه ما رو جمع میکرد، همیشه شبا قصه میگفت برامون. آدم اهل مطالعه و کتاب بود. مادرم کوچیک که بود خیلی علاقه داشته به درس خوندن ولی نمیذاشتن که اون موقع بد میدونستن. ولی هیچ وقت مادرم از این تب و تاب یاد گرفتن نمیفته. بعد که با پدرم ازدواج میکنه، پدرم تو خونه به مادرم سواد یاد میده. هر وقت تنبلیم پیش بیاد همیشه مادرم رو یادم که مثلا مادرت همچین زنی بود، هیچ وقت ما ندیده بودیم بگه خستم، هیچ وقت نشنیده بود. همیشه میخندید، همیشه شاداب بود، همیشه به همه کمک میکرد، به همسایه ها، به همه. خیلی آدم مردم داری بود. یکی از مشغله‌های من تو کودکی این بود که از این رودخونه میرفتیم گل می آوردیم. من خیلی خوشم می اومد به اینا فرم می دادم. یا مثلا کاهگل پشت خونه همسایه کاهگل بود، من اینا رو پرت می کردم می چسبید، شکلای نقش برجسته جالبی ایجاد می شد. یه عروسکایی بود از وسط نصف می کردیم، اینا رو قالب با گچ قالب میگرفتم تکثیر میکردم. تا دوم توی خود شهر تبریز درس خوندیم. بعد رفتیم راهن، به دلیل همین کار پدرم باید نزدیک راهن میبودیم، رفتیم اونجا دیگه. من سوم چهارمم اونجا خوندم. بعدش رفتیم جلفا، 1.5 سال جلفا منتقل کردم پدرم. و خودم هم خیلی روحیه رهایی داشتم، تو پوست خودم نمیگنجیدم هیچ وقت. دوست داشتم تو طبیعت خودم رو رها کنم. الانم همینجور هستم. یعنی واقعا شهر برام سخت، سنگینه. وقتی ما اومدیم اینجا، تمام اینجاها باغ بود. اصلا این خونه ها هیچ کدوم نبود. واقعا طبیعت بسیار قشنگی داشت. ولی دیگه به مرور آپارتمان ها دارن میرن بالا، جای درخت‌ها رو، باغات رو گرفتن. دیگه اون صفای سابقو نداره. بعد که اومدیم انتخاب رشته کنیم، من اتفاقا شاگرد بسیار خوبی بودم، معدل من بالا بود. بعد پدرم چون ادبیات دوست داشت منو تشویق میکرد که برم ادبیات بخونم. برادر بزرگم صنعتی و اینا خونده بود، اون میگفت که برو ریاضی. بعد اون برادرم که نقاش بودم فوت کردن، داوود، هم تو این گیر و دار بودم که چیکار کنم، کدوم رشته برم، هنوز نمیدونستم. همه اینا بود، همه رو دوست داشتم ولی نمیدونستم کدوم انتخاب کنم. تا اینکه داوود اومد گفت دختر حرف اینا رو گوش نکن، بیا برو هنرستان. گفتم هنرستان میشه؟ و گفت آره بیا برو هنرستان، اینا به درد نمیخوره. من رفتم کلاس طراحی 2 ماه، یادم امتحان ورودی میگرفت هنرستان. رفتم امتحان دادم، قبول شدم. اونجا دیگه واقعا خودم رو پیدا کردم. یادم سال اول برده میکلانژلو عکسش بود، دادن گفتن هر کی یک چیز، یه تصویری از این انتخاب کنه بعد مجسمه‌ش رو بسازه. من اینو ساختم. یادم آقای بهمن بروجنی بود تو هنرستان، آقای جعفر، همه اینا اومدن، براشون جالب بود، هی میرفتن می آوردن نشون میدادن که چقدر خوب تونسته مثلا از یه عکس 2 بعدی مثلا اینو مجسمه رو درست کنه.
من اونجا احساس کردم آره من با مواد خیلی راحت ترم. بعد من به عنوان شاگرد ممتاز 5 نفر بودیم. 5 نفر اول رفتیم دانشگاه هنرهای تزیینی، دانشگاه هنر فعلی. باز همه میگفتن این کار زنان نیست، کار سنگینه، برو رشته های دیگه، نه برو رشته نقاشی یا طراحی پارچه. یا من پامو کردم توی نه، من باید برم مجسمه سازی. بعد انقلاب شد. توی انقلاب من سال آخر بودم. در واقع پروژه‌ام مونده بود با 2-3 تا واحد. منو پاکسازی کردم. رفتم اعتراض که چرا؟ گفتن چیزی که برام نوشتن به عنوان دگراندیش شما اخراج میشم. سلام. سلام. خسته نباشید. مرسی. ممنون. نه 57. شما بیشتر یادت یه سال بعد ازدواجمون. نه عشق عاشقی اونجوری نداشتم تا اینکه مسلمیان اومد تو زندگی. اونم چون با برادرم هم دانشکده بودم، من هنرستان بودم. بعد تو همون اعتصابا اینا می اومدن، اینو من عاشق شدم. برام جذاب بود که هم هنرمنده، هم آدم روشنفکریه. برام این جذابیت داشت، به خصوص اینکه روشنفکر خیلی برام جذاب بود. تو این مدت من کار نمی کردم، بدن اینکه بچه‌م 2 تا شد دیگه موندم. تا اینکه ولی بیکار بودیم، بی پول بودیم. من شروع کردم به خیاطی کردن و اینا که بتونیم یه درآمدی داشته باشیم. بعد همسرم هم صبح تا ظهر خونه نقاشی میکرد، ظهر به بعدم میرفت یه پارکت فروشی و اینا با چیز بود، اونجا کار میکرد. خب من خیلی تو این سالا نمیذاشتم که واقعا همسرم از کارش بمونه، سعی میکردم کار کنم ولی خودم نه نمیتونستم، 2 تا بچه دستم. بعد یه مدت من دچار خیلی جدل داشتم با خودم که چی تو چی کاره خانه داری، برای چی رفتی دانشگاه، برای چی. هی با هم کلنجار میرفتم با خودم. نه از اون کاراست که توی اون بحران انقطاعی که اتفاق افتاده این کارهای کوچیک مال اون دوره هست. گهگاهی کار میکردم ولی نه به طور جدی. تا اینکه استادی داشتیم، استاد تاریخ هنر بود، بعد آقای پاکباز بود، اومد کارهای همسرم رو ببینه. بعد دید که نگاه کردم من ساکت نشسته بودم. گفت که نظرت چیه؟ گفتم من شما هستی من چرا؟ گفت نه تو باید بگو چی میبینی راجبه. من شروع کردم راجب کار همسرم همطور صحبت کردن و اینا. این تعجب کرد. بعد اومد گفت تو که انقدر خوب درک میکنه اینقدر چه کار نمیکنی خودت؟ گفتم آخه نمیتونم، من همش کمک میکنم به ایشون که برسه به کار و اینا. گفت نه پس خودت چی؟ این یه تلنگر عجیبی بود چون خودم هم در جنگ بودم با این قضیه که چیه تو چی کاری؟ یه روز به همسرم گفتم که خب ببین من این همه کمک کردم تو تا اینجا رسیدی، حالا یه جوری کمک کن بچه‌ها رو یه ساعت‌های نگه دار منم به کارم برسم. برگشت به من گفتش که
نه من نمیتونم کنم. گفتم تو نمیتونی، من این همه به تو کمک کردم که کارت برسی، از هنر جا نمونی و فلان. اینا گفتش که من حقمه. گفتم چی؟ تو حقته؟ گفت آره حقم بود، تو هم میخوای برو حقتو بگیر. گفتم اینجوریه؟ گفته. سکوت کردم. این خیلی برای من سنگین بود، اصلا انگار یه آب جوش رو سرم ریختند که با خودم گفتم که خیلی خوب، تو از این ساعت هیچ کسی کمک تو نیست، تو تنهایی. شروع کردم کار کردم. در همین حین یکی از دوستان یه پیشنهاد کار کرد توی مهد کودک رشد. به من پیشنهاد داد که فاطی میتونی بیای نقاشی درس بدی به بچه‌ها؟ گفتم آره چرا نمیتونم. صبح زود پا میشدم، ساعت 4 نهار اینا رو درست میکردم، دختر کوچیکم رو بغل میکردم. بارها یادم بود وامیستادم برای اتوبوس یا مینیبوس بیاد، ماه و خورشید رو با هم میدیدم تو آسمون. سوار میشدم با بچه بغلم، رفتم مهد کودک. بعد اون 2 مهد کودک دیگه ازم تقاضا کردم برای تدریس برم، اونا رو هم قبول کردم. اینا در 3 مکان مختلف بودم. 5 روز رو میرفتم، 2 روزم خونه بودم. بعد می اومدم خونه، بچه رو من تحویل می گرفتم، همسرم می رفت سر کار. تا 3 یک کلاس برای بچه ها تو خونه گذاشته بودم، 3 تا 5 یک کلاس هم برای بزرگسالا. تا ما برسیم به یه سنی که از آب و گل در بیاییم، به نظرم واقعا مامان خیلی سختی کشید. یعنی با یه برنامه‌ریزی خیلی دقیق همه چی رو پیش می‌برد. حتی یادم اول هفته برنامه غذایی کل هفته رو از قبل مجبور بودم فکر کنن. به نظر من زنای هم دوره من خیلی راحت‌تر میتونن حرکت کنن اگر شاغل باشن. خیلی راحت‌تر میتونن دوره بری رو متقاعد کنن که شاغلن و وقتشون رو برای خودشون لازم دارن. من فکر می‌کنم هنوز زمان مادر من به این شکل نبود. یعنی مادر من داشت مثل یک زن سنتی توی خونه همه اون وظایف رو انجام میداد، همزمان باید کارم میکرد. این خیلی فشار زیادیه. ولی هم نسلای من این فشار به نظرم از روشون کمتره، خیلی راحت‌تر میتونن متقاعد کنن، حداقل مردای جامعه رو یا حتی زنهای دیگه جامعه رو که دارن برای شغلشون وقت میذارن. از 8 تا 12 شب برای خودم گذاشته بودم، هر جوری شده، حتی شده خطی کنم، میشستم نقاشی میکردم. واقعا روزایی بود که از خستگی یا اصلا مغزم کار نمیکرد، ولی خودم رو وادار میکردم تو اون ساعتی که گذاشتم فقط باید برای خودم برسم و یعنی نقاشی کنم، خطی کنم، هرچی اتود بکنم. اون نتیجهش یه نمایشگاه نقاشی تو گالری سیهون شد سال 68. این که نقاشی خودمه، همون سال 65 اینا. بعد اون چون من واقعا اصلا با مجسمه سازی رو دوست داشتم ولی امکاناتش رو نداشتم، سخت بود، تا اینکه گفتم نه دیگه نمیتونم، میخوام مجسمه سازی کنم. دیدم خب یه کمی دست و بالم باز شده از نظر مالی، میتونم یه کارایی بکنم، ولی نمیدونستم چون چند سال بریده بودم دیگه، اصلا تا دوباره بیام خودم رو جمع جور کنم تو این رشته سخت بود، خیلی سخت بود. آقای شهلاپور اومد خونمون راجع به اره برقی و اینا گفت، رفتم خریدم و اینا، داشت حرف میزد. گفتم چجوریه و اینا؟ گفت من بابا کار شما نیست، نمیشه و اینا. گفتم چطور نمیشه؟ من خیلی دوست دارم چوب کار کنم. همسرم گفت که بابا آخه تو میگه نمیتونی، نمیشه، تو چجوری؟ گفتم نمیشه نداره. گفتم آقای شهلاپور اجازه بده من بیام یه روز با این خب ببینم دیگه چجوریه. گفت باشه پاشو بیا، مسئله نیستش، بیا. ایشون هم توی کلاردشت بودن، قرار گذاشتم و اینا. گفتم باشه فلان روز میام. زمستونم بود، خیلی برف و بوران بود. من 2 بود رسیدم مرزن آباد. رسیدم اونجا، رفتم آژانسیه
گفتم که آره من میخوام برم بنفشه ده و سنگسر اونجا. گفتش که نمیشه خانم، اینقدر برفه اصلا ماشین نمیره. گفتم نه تو رو خدا منو ببر، من باید برم. من کجا برم؟ نمیتونم برگردم، باید برم. گفت خانم میگم نمیشه، زنجیرم میبنده راه نمیره اینقدر کولاکه. گفتیم ای گفتم آقا حالا ببر، تا هر جا شد منو ببر دیگه، بعدش میرم. آقا رفتیم تو گردنه اول، ماشین میچرخد نمیشد بره، سر میخورده. گفت خانم من بهتون گفتم دیگه. یه دونه کامیونی اومد، گفت بذار ببینم این میتونه بره بالا ببرد. گفت دست کرد و گفت اینو تا فلان جا ببر. گفت باشه بیا. حالا ما با یه بدبختی پریدمون، کابینش هم بالا بود، رفتیم نشستیم. اینم اومد سر گردنه دوم یه تانکر دیگه چپ کرده بود، ماشین نمیره. منو میگی خدایا داره تاریکی میشه، من چی کار کنم؟ نه اینو میشناسم، نه. خیلی برام سخت بود. گفتم خب پیاده میرم از اینجا ببر. و هیچ حیوانی آدمی هیچی نبود، فقط سفید بود. خلاصه من ریز خودمو یخ زده بودم. بالاخره خودمو رسوندم. و آقای شعلاپور میگه نمیاد دیگه، تو هوا بد بوده حتما نیومده. 5 اینا بود، من رسیدم در، حتی انقدر یخ زده بودم، اینام دستم بود، یخ زده بودم، خوش شده بودم واقعا. اومدیم و خلاصه من جلو اونم شومینه داشت، بخاری و اینا نبود، هیزم ریخ اینا. من شب با کفشای کوه پام بود، یادم با همون کفشای اینا خوابیدم، اینقدر سردم بود، اصلا تو خونه آب یخ زده بود. اون سال عجیب سرد بود اونجا. خلاصه ما صبح شد و گفت خیلی خوب میخوای ببین؟ گفتم آره. خیلی لح میزدم ببینم این اره برقی چیه که این میگه که اینجوری اونجوریه. رفتم گفت که خب میخوای کار کنی؟ گفتم بله. یه چوب گذاشت، گفت خیلی خوب مال تو، بیا کار کن. اینم اره، این کوچیکه این بزرگ. گفتم باشه. کوچیکه رو برداشتم و کار کردم. گفتم خوب این که خیلی خوبه اینا. گفت حالا بزرگه رو بردار ببینم. بزرگه هم برداشتم کار کردم و اینا. گفت نه میتونی کار کنی. من یه هفته یه پورتره کار کردم، الان تو خونه است. این جزء اولین کار منه که رفتم با اون برف و بوران درگیر شدم. بعد رفتم اینو و اولین بار با اره برقی اینو کار کردم. اینو نگه داشتم، هیچ وقت نذاشتم برس پیشم، به دلیل اینکه بزرگترین خاطره من و ثابت قدمی منو به من همیشه گوشزد میکنه، یا نمیدونم چجوری بگم، برام پر از خاطره هستیم. گفتم حالا باید برم من اره رو بخرم. بودو رفتم اره ها رو خریدم، ابزار خریدم و اینا، اومدم تو خونه کار کنم. از اینجا باز مشکل ایجاد شد. مشکل اینجوری بود که خب من ریخت و پاش داشتم، سر و صدا داشتم. همسرم گفت که ببین نمیشه، ما دوتایی، یا تو بعد از ظهرها کار کن، من صبح تو آتلیه هستم، تو بعد از ظهرها. بعدش هم اینجور ریخت و پاش نمیتونی اینجا بکنی، من کار. گفتم باشه من ریخت و پاش نمیکنم، ولی خب نمیشه که منم باید صبح کار کنم. گفت چطور من نمیتونه، سر صدای تو نمیذاره من کار کنم اینا. گفتم خب من بچه‌ها صبح میرم مدرسه، من وقتم این موقع آزاده، بعدش که نمیتونم، اونا هستن نمیشه. اون گفت، من گفتم، خلاصه بازم ما نشستیم خدایا چه راهی به. گفتم خیلی خوب من این آتلیت رو یه ذره دیر. گفت اینجا کوچیک میشه، من میخوام کارا رو ببینم. نه گفتم باشه تا نصفه میکشم، دیوار میکشم که آتش خالام نیاد اونور، تو اونور کار کن منم اینور کار کنم. خوب بریز به پاش داره.
این هم آتلیه است که گفتیم. و این آتلیه که اون دیوار رو این بزرگ بود، بعد این دیوار نصفه کشیدیم، من اونور کار میکردم و اینور اونجا دعوامون شد، سر صدای من و ریخت و پاش من با ایشون دیگه جور در نیومد. چه نگاهی بهت کرد؟ میلم سر صدام اذیتش میکرد دیگه. از 8 تا 9 صبح اره برقی بر گوشت روشن باشه خودم گوشه میشه 5 بعد از ظهر خب دیوونه میشی. حدیثی مونده رشتهاتون با هم فرق داشته. آره. همسر من از یک خانواده مذهبی بسیار سنتی بود. بعد آدمی بود که واقعا متوجه نمیشد. یعنی اون توی خونه اونها زن فقط تو آشپزخونه بود، اصلا مرد تو خونه نباید کار کنه. این شکلی بود. دلیلش اینو میدونم که یه چیز فرهنگیه. مسئله مشکل من و همسرم نیست، فقط یه مسئله فرهنگی هست. من باید با این بجنگم، ولی میدونستم که از اون فرهنگ اومده و چقدر تلاش داره خودش میکنه. در جایی که خونهشون یک کتاب تو غیر از یک قرآن هیچی پیدا نمیکردی خونهشون، ولی این آدم از اون خونه اومد بیرون، چقدر کتاب خوند، چقدر خودشو کشید بالا. کاملا از این متفاوته. یعنی اگر 100 کیلومتر تو فامیلشون میگشته یه همچین آدمیه که این بود. بنابراین من باهاش چیز نکردم با همسرم. وقتی متوجه شدم که اینجوریه و همسرم هم انصافا بعد اینکه من شروع کردم به کار واقعا همکاری کرد با من، دید نه، من اصلا جلوی منو هیچکی نمیتونه بگیره. یعنی واقعا انگار تمام انرژیم سالها جمع کرده بودم، یهویی میخواستم آزاد کنم. گفت من میخوام دوباره شروع کنم. خب من الان خیلی خوشحال بودم. منتها این نه نبود که بخوام مانعی براش باشم. واقعا میخواستم ببینم چقدر جدیه و همونطور که تجربه ثابت کرد هر چقدر که جلو اومد و سعی کرد که به کار ادامه بده و همون نسبت هم من واقعا به عنوان همراه و همسر کنارش بودم و همه امکاناتی که مال جفتمون بود فرق نمی‌کرد، واقعا در وسط بود. من واقعا روز به روز به این نتیجه رسیدم که بسیار مصمم، جدی به هدف من به این قضیه وارد شد و نتایجشون بسیار عالی بود. به نظر من در یک فاصله فشرده‌ای انگار که فاتی تمام انرژی موجودش رو تخلیه کرد تو کارش. واقعا فرسوده کرد خودش رو. کارش هم کار سنگینیه از نظر جسمانی، ولی به هر حال خوشبختانه این کار انجام داد و بسیارم نتایج خوبی گرفت. من 2-3 تا نمایشگاه گذاشتم با پولش. زمین اینجا خیلی اون موقع ارزون بود، گرفتیم. بعد همسرم یه نمایشگاه یکی از آلمان اومد، کلی ازش کار خرید، با اون پول اینجا رو ساخت، برای من ساخت واقعا. دیگه از اون به بعد قضیه همچنان من شروع کردم به کار رو دیگه ول نکردم تا همین الان که نشستیم. من کلاً محور اصلی کارام انسان معاصر. اصولاً کار مستقیم رو دوست دارم، به همین دلیلم چوب رو بیشتر دوست دارم، چون مستقیم در ارتباطم و با طبیعت چوب خیلی نزدیکم. یعنی اون زیسته خودم رو من کار کردم. چندین بار نمایشگاه گذاشته شده. کاری بود که انتخاب شد برای بینال چین رفت.
اونم همینطور. این سال 83 کار کردم. این سال 83 کار کردم. توی اولین نمایشگاه هم تو گالری گلستان بود. بعد اون موقع باید ما عکس‌ها رو میفرستادیم، جواز میدادن تا اجازه چون کسی کار نمیکرد اصلا. بعد به من گفتن خب این بدنه و اینا ممکنه نذارن. تصمیم گرفته بودم اگر اجازه ندن به همشون لباس بپوشونم مجسمه ها. انسان مهمترین دغدغه خانم امدادیان هست. یعنی همه این مجسمه هایی که شما از خانم امدادیان میبینید هرچند که به انتزاع نزدیک میشه، ولی وقتی دقت میکنید یه جور پیکر انسان رو در نهادش میبینید. یه ابهام هست، یعنی هم انسان رو میبینید هم ممکنه نبینید. یعنی با وجود تمام زخمی که بر پیکرشون وارد شده، زخم‌ها هم اون شیارایی هست که با اره و با خشونت روی پیکرها ایجاد میکنن، با همه زخمایی که دارن باز همچنان ایستاده به نظر میرسه. خانم امدادیان در واقع مجسمه سازی هستن. روی این قضیه تاکید می‌کنم که زبان تصویری خودشون رو ابداع کردن. ابداع یک زبان که بتونه در واقع جوابگوی تجربه زیسته هنرمند باشه. کار بسیار بسیار دشواری هستن. معدود هنرمندایی ما داریم که دارای یک چنین زبانی باشه. تعریف کارش که آسون نیست، برای اینکه من برخلاف خیلی‌ها که در مرحله اول میرن سراغ یک تعریف مفهومی از کارها و دوست دارن بدونن که این کار چه پیامی داره امثال هم، بیشتر علاقه‌مندم راجع به پیچیدگی‌های فرمی کار و اون دستاوردهایی که تو کارش هست رو بهش توجه کنم. حساسیتی که فاتی مثلا توی ارتباط با شرایط انضمامی خودش نشون میده، بازتاب میده، شاید جز معدود مجسمه سازای ایرانیه که واقعا تو کارش میشه ملاحظه کرد. در واقع وقتی شما کار فاتی امدادیان رو نگاه میکنید، منهای دستاوردهای ساختاری و فرمال خودش، واقعا روح زمانه رو توش احساس میکنید. اون چی که در واقع از این جهت تو کار فاتی هست صرفاً در محدوده مفهوم باقی نمیمونه. اون در این موقعیت مدرن و فرم شخصی اینا رو به ما منتقل میکنه و اینه که کارش رو جالب میکنه. این روایت خودشه، شخصیشه و این تلاش خیلی زیادی لازمه که هنرمند بهش خوش نزدیک بکنه. فرانسه رفتم، چندین بار رفتم، ایتالیا رفتم، آلمان رفتم، مکزیک رفتم، کویت رفتم، چین رفتم. فرانسه به من یه ویزایی داده بود، خیلی ویزای جالبی بود، همون که ویزای بدون تاریخ داده بود. من خیلی اونجا گفتم بمون، ولی هیچ وقت دوست نداشتم از ایران خارج باشم. یعنی خیلی راحت میتونستم بمونم، اقامت بگم، ولی بعدش 3 ماه که گذشت، 4 ماه که گذشت، احساس کردم آره همه چی قشنگه، همه چی زیباست، ولی به من تعلق نداره. من فکر میکنم انسان با خاطره هاش زندگی میکنه.
اونجا خاطره‌ای برای من نه، من تمام خاطراتم، تمام زندگیم اینور بود. بنابراین برگشتم. هیچ وقتم دوست نداشتم برم. یه گروه کاریه که کار آخرم هنوز نمایشم داده نشده. حالا 2 تا بشه 3 تا بشه، این گروه برای من، این گروه انسان مهمه. به نسبت فضا راجع به این قضیه تصمیم بگیری. اگه فضایی باشه که بتونی با هم توی خط بذاری، یا اگه نه تک به تک قرار بسیاره تو فضا چجوری قرار بگیرن مهمه. من باید تکلیفم روشن باشه به عنوان یه انسان. بچه هم دختر بودن 2 تاشون. یکی از چیزهایی که منو بیشتر هل میداد جلو بودن 2 تا دختر بود که نمیخواستم اونها از من یک تصویری فقط در آشپزخونه داشته باشن. دوست داشتم تلاش رو ببینن، تلاش کنم و تا اونجا که میتونستم مستقل بارشون آوردم. دوست داشتم پروازشون بدم، دوست نداشتم ببندم یا خیلی رها بزرگ شدم. من حقیقتا یه ترسی که خودم شخصا دارم برای خودم توی کاری که قراره در آینده انجام بدم اینه که در سایه افراد دیگه مخصوصا خانواده بمونم. اگه بخوام مثلا یه مثال بزنم، یه کسی مثل یوکو اونو که بیشتر از این که به عنوان آرتیست ازش یاد شه، به عنوان همسر جان لنون ازش یاد میشه. و چیزی که من همیشه برای خانم امدادیان خیلی برام اهمیت داشت این بودش که خانم امدادیان همیشه خانم امدادیان بودن. بعد کی راضی میشی میگی آها شد؟ کی راضی میشم بستگی داره که به اون فرم و محتوای خاص خودم برسم، ولی هیچ وقت راضی نیستم، چون اگه راضی بشم دیگه کار باید تعطیل بشه. نمیخوام تعطیل بشه، ادامه دارم. برای این واسطادم که زندگی من اینه و من زندگی رو ستایش میکنم، با تمام سختیاش، با تمام رنجاش، خوشیاش. به همین دلیل واسطادم، نمیخوام بیفتم تا زمانی که نفس میکشم.